دیشب تو خواستگاری عمم دعوا شد. بله. آخرش فلفل ریختن رو زبون من. حقت بوده. نه تو دل برای من نمیسوزه؟ هرچی نون میخورن غذا میخورن با دهنا که زبونم میسوزه؟ این چه حرفایی بوده رفتی زدی خواستگاری عمتو به هم ریختی؟ با اون جعفر صادق علیه السلام فقط راستش گفتن. بی خود کردی مگه همه راستو میرن میگن؟ میدونی چی شد؟ تو خواستگاری او داشتن غذا میخوردن، گفتن عزیزا مراقب باشی نفت ظرفا بشکه، استکانا پیشرفتی ها همه شماره معدم. گفتن اومدن اما ظرف قرض کردم. بابام گفته بود 30 دقیقه مثل شیر بالای سر ظرفا وای میدی حواست بهشون باشه. اکل پدره. برای چی به عمت گفتی لباسش قرضی بوده؟ خب گفتن عروس خیلی خوشگل شده، گفتم مونه لباسشه چون لباسش مونه مامانمه. بعد دیگه عمم گریه کرد رفت تو اتاقو. کی فلفل ریخته رو دهنه؟ بیبین برای که اونجا گفتن که وای چه زحمت کشیدین، گفتن آمو بخورین اینا خواهر رو از چیا نمیتونن، به خاطری که شما اومدین رفته میوه شیرینی خریده از شیرینی خامه نارنجکی ها اصلا بودن. چی شد دومات قر کرد؟ یه چی دراز زشتی بود همون بهتر که قر کرد. دیگه مامانت خیلی ناراحته به خاطری که بیبین باهاش جر کرد، ازش گفت تو ایچیا رفتی یادش دادی که بیا بگه تو نمیخواستی دختر من شوهر کنی، تو خیلی حسود هستی. مامانو من میگربی میگو به خدا من یادش ندادم، به خدا خودش میگه به خدا ما هیچ ایلو اینه میگی هیچ کاری نمی‌کنی. اومدم خونتون برای خواستگاری